سلام، خوش اومدین به یه ولاگ دیگه با من. آقا روتین من هر روز صبح همینه که تا بیدار میشم اول تختمو مرتب میکنم و بعدش یه سری حرکات کششی انجام میدم. خلاصه بعد از مسواک یه اوتمیل درست کردم که بعد از تمرینم بخورم. این اوتمیل بی‌نظیر میشه. و بعد آماده شدم و رفتم سمت باشگاه. امروز بالاتنه کار کردم. شکلات تلخ خریدم، پودر نارگیل خریدم، کلم بروکلی و موز برای اوتمیل. فیله که همیشه همینقدر میگیرم که تازه بخورم. بعدش این فیله ها رو مرینیت میکنم که تو طول هفته فیله داشته باشم. فیله مرینیت شده که به این صورت. بعد از خوردن صبحونه نوبت این بود که برنامه ریزیامو بنویسم و مدیتیشن کنم. خلاصه بعد از اون تایم ناهار شد که من کباب تابعی داشتم و خیلی هم خوشمزه بود. شروع کردم به محتوا گرفتن برای پیج کاریم و بعد زدم بیرون که واسه خونه یه سری کروسان و نون و اینجور چیزا بخرم. این وسط پارتنرم هم دیدم یه سفارشی داشتم که رسیده بود دستش و بعد بهم تحویلش میداد. بعد از وقت گذروندن یکم با هم من پیاده راه افتادم به سمت خونه و اینکه توی مسیر این اکسسوری فروشی خیلی بانمک رو دیدم و نونا رو جابجا کردم. کروسان پنیر گردو خریدم که برای فردا با صبحونم بخورم، چون من واقعا عاشق و دیوونه این کروسانم و خدا رو شکر هیچ گونه قندی هم نداره. خلاصه یه شام خیلی مختصر و مفید خوردم و اینم از اکسسوری بانمکی که خریدم. و